به نام خداوند جان و خرد، که از این برتر اندیشه بر نگذرد. ز یزدان و از ما بران کس درود، که تارش خرد باشد و داد پود. با روی چوگان به میدان شویم، زمانی بتازیم و خندان شویم. چو آمد به نزدیک پیل سپید، شد آن شاه چین از روان ناامید. زمین و زمان پیش من بنده شد، جهانی ز گنج من آکنده شد. همی گفت و مژگان پر از آب کرد، زبان پر ز گفتار سهراب کرد. سخن ماند از ما همی یادگار، تو با گنج دانش برابر مدار. روز پاسداشت زبان فارسی و بزرگداشت حکیم ابوالقاسم فردوسی گرامی باد. شرکت تلفیق مینا و خاتم هوشمند.